بابا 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 سلام، سلام. صبحتون بخیر. صبح شما هم بخیر. بابا کجاست؟ رفتم بیمارستان. یعنی چرا منو صدا نزد؟ آخه صبح خیلی زود رفتن، یه تماس از طرف بیمارستان داشتن، فکر میکنم یه مورد اورژانسی بود، برای همین خیلی سریع رفتن. آخه دیشب اومدن توی اتاقتون، دیدن شما وسط کتاب خوابتون برده، چراغتون هم روشن بود، واسه همین دلشون نیومد صبح به این زودی بیدارتون کنن، خودشون رفتن. راستی پری خانم، پایان‌نامه‌تون چطور پیش میره؟ ای بد نیست. راستش خیلی دوست داشتم توی پایان‌نامه‌تون کمکتون کنم، ولی بعد از آخرین صحبتتون در رابطه با زبان ادبیات فارسی فهمیدم، یعنی مطمئن شدم که چیزی از ادبیات سرم نمیشه. اختیار دارین، با اجازهتون. پری خانم، من یه عذرخواهی به شما بدهکارم. بابت چی؟ بابت اینکه یهو پیدام شد، بابت اینکه میدونم نظم زندگیتون رو ریختم به هم. اصلا اینطور نیست. چرا؟ میدونم شما برای اینکه میخواستین پیش پدرتون باشین مجبور شدین بیان اینجا. خب اینجا هم خیلی راحت نیستین. خب مسببش هم منم دیگه. نه، ما قبل از اینم تابستونا خیلی میومدیم اینجا. راستش من همیشه پیش خودم فکر میکردم یه عنصر مزاحمم. باور کنی چند بارم تصمیم گرفتم برم، حتی یه بار اساسم رو جمع کردم که برم، رفتم، ولی تو دم در بیشتر نرفتم. تا اون موقع فکر میکردم دکتر به حرف زدن با من نیاز داره، مخصوصا توی اون شرایط دوست داره حرف بزنه، درد و دل کنه، اما اون روز فهمیدم خودم هم خیلی بهش وابسته شدم. ببینید آقا الیاس، شما اصلا مزاحم نیستین، اتفاقا خیلی هم به موقع پیداتون شد. راستش قبل از اومدن شما بابا سر فوت مامان حالش اصلا خوب نبود، ولی از وقتی که شما اومدین بابا حالش خیلی بهتر شده. اتفاقا دکترم همینو میگفتن. امیدوارم واقعا این حرفا حقیقت داشته باشه، یعنی برای دلخوشی دادن به من نباشه. مطمئن باشین راسته. شاید پررویی باشه، نمیدونم، شاید نباید این حرفا اینجا بزنم، ولی باور کنید من به اینجا اونس گرفتم، به همه چیزش. راستش من همیشه آدم تنهایی بودم، یعنی تنهایی رو دوست داشتم، عاشق تنهایی بودم، خودم بودم و خدای خودم، ازش لذت می بردم. اما توی مدتی که اومدم اینجا، یعنی توی چند وقتی که اینجا بودم، خیلی به شما عادت کردم، اونقدر که حتی فکر تنهایی هم منو میترسونه. مامانم میگفت تنهایی فقط مال خداست. حرفشون به حق بوده، خدا رحمتشون کنه. ممنونم، فعلا با اجازتون. جرایتون عالی. ممنونم، امیدوارم همینطور باشه. میدونی منظورم اینه که وقت فردا چیزی پیش نیاد بگن مثلا. نه بابا، نفوس بد نزنید، جرایتون فوق‌العاده بود، من مطمئنم. خیلی ممنون دکتر پژوهان، خوب شد این عمل رو قبول نکرد، چون اگر خودم مجبور نمیشدم عمل بکنم، وقت روز به روز دست زدن به تیغ جراحی برام دشوارتر میشد. میفهمم، با اجازتون. خانم دکتر. بله. میخواستم بگم حضورتون توی اتاق عمل خیلی برام دلگرمی بود، جدی میگم. راستش بعد از اون حرفایی که زدم فکر میکردم شاید از دستم ناراحت شده باشین و نخواین با هم کار کنین.
نه اصلا اینطور نیست. بله الان دیگه مطمئنم، مطمئنم که از دستم ناراحت نیستی. چجوری بگم، من از گفتن اون حرفا خیلی شرمندم، ولی به هیچ‌وجه پشیمون نیستم. میدونین یعنی منظورم اینه که احساسم نسبت به شما ذره‌ای تغییر نکرده. حتی اگر دکتر من اون دفعه هم که بهتون گفتم. بله میدونم که شما چی گفتین. اصلا قصدم این نیست که درخواستم رو تکرار بکنم، به هیچ وجه اینو نمیخوام. فقط میخواستم بگم که با شنیدن جواب منفی از سوی شما ناامید نشدم. ولی من یعنی اصلا نمیخوام که ناامید بشم، میخوام امیدوار بمونم، حتی اگر این امیدواری دروغ باشه، حتی اگر یک عمر طول بکشه. سلام خانم دکتر. سلام. میشه چند دقیقه وقتتون رو بگیرم؟ بله خواهش میکنم. شیرین رو یادتونه؟ دخترم. مگه میشه دختر قشنگتون از یاد ببرم؟ چند وقت نمیبینم با خودتون بیارید بیمارستان. مشغول درس برای کنکور. دیپلم گرفته؟ بله همین امسال. چقدر زود بزرگ میشن. حالا دیگه برای خودش باید خانومی شده باشه. چی کار میتونم براتون بکنم؟ راستش شیرین مریضه. مریضه؟ یعنی چی؟ چه مریضی؟ چند سال پیش وقتی دوم راهنمایی بود باباش تصادف کرد. شیرینم تو ماشین بود. سرش محکم به شیشه ماشین میخوره. اولش چیزی نبود، اما یکی دو ماه بعد گاهی سردرد و سرگیجه میگرفت. البته من کم دکتر بردمش، عکس گرفتن گفتن هیچی نیست. کدوم دکتر؟ دکترای اینجا نبود. خب چرا نیوردش بیمارستان خودمون؟ خرج و مخارجش بالا بود. البته ما خودمونم فکر میکردیم که چیز مهمی نیست، اما این اواخر هم سرگیجه هاش زیاد شده، هم که تاری دید پیدا کرده. بازم بردمش دکتر. لابد دوباره یه جای دیگه. بله بردم یه بیمارستان دیگه، اما چی دکتر متخصص. عکس ازش گرفتن، ماینش کردن. دکترش گفت عصب چشماش صدمه دیده، حتما باید عملش کنه، اگه عملش نکنیم کور میشه. اینجا بشین. دکترش کیه؟ دکتر تاجیک. جراحه؟ بله دکتر خوبیه. دیروز گفت عملش خطرناکه. گفت شما که تو بیمارستان به اون خوبی کار میکنی، دکترها و جراحاش همه درجه یکن، چرا نمیبریش اونجا؟ خب راست میگه، چرا نمیاریش همینجا؟ من برای همین مزاحم شما شدم. بابای شیرین این روزا از کار بیکار شده، یعنی قراردادشو تجدید نکردن، ولی ماشینو میفروختیم و خرجش میکردیم. باهاش داره مسافر کشی میکنه، تازه قسطش هم تموم نشده. خانم دکتر میتونم ازتون یه خواهشی بکنم؟ به دکتر پژوهان بگین که جراحی ما رو رایگان انجام بدن. من خودم روم نشد که بهش بگم. خرج بیمارستانم هر چقدر بشه من خودم تهیه میکنم، حتی شده همه طلاهامو بفروشم، از این ور اون ور وام بگیرم، خودم درستش میکنم. خیلی اشتباه کردین که همون اول قضیه رو جدی نگرفتین. شما که پرستار با تجربه ای هستین، از شما بعید خانم علیپور. چشم، من با دکتر پژوهان صحبت میکنم، مطمئنم که هزینه جراحی رو ازتون نمیگیره. مخارج بیمارستان رو هم میتونین از بیمارستان وام بگیرین. دکتر پژوهان خودشون سهامدار بیمارستانه، من مطمئنم که میتونه کمکتون کنه. خانم دکتر این لطفتون رو هرگز فراموش نمیکنم. نمیدونم چی باید بگم. هیچی لازم نیست بگیم، فقط هرچه سریع تر شیرین رو بیارید اینجا. یه چیزی رم یادتون باشه،
همه ما یه روزی به کمک دیگران احتیاج پیدا میکنیم. من دعاتون میکنم که هیچ وقت به من احتیاج پیدا نکنی. برای همینم هیچ وقت نمیگم که جبران میکنم. نگران نباشی. خدا بزرگ. سلام خانم پژوهان. سلام آقای موسوی. الو. بله. فکر کردم قطع شده. نه ببخشید، من راستش فکر کردم که اگه تلفنی باهاتون حرف بزنم راحت تر باشه، اما مثل اینکه بدتره. چی بدتر آقای موسوی؟ حالمو میگم، یعنی یعنی حرف زدن برام همونقدر سخته که اون روز سخت بود. خب من چه کمکی میتونم بهتون بکنم؟ خانم پژوهان، من میخواستم بگم که یعنی اون روزم همینو میخواستم بگم ولی نتونستم. آقای موسوی چی میخواستین بگی؟ خدا رو کمک کن. آقای موسوی. خانم پژوهان، من میخواستم بگم که من قصد داشتم از شما خواستگاری کنم. قصد داشتی؟ نه، یعنی هنوز دارم، اما راستش درست وقتی که میخواستم با پدرم برسم خدمتتون اون مصیبت اتفاق افتاد. فوت مادرتون رو میگم. الو. بله صداتون رو میشنوم. فکر کردم قطع شده. خدا بیامرزه مادرتونو. خیلی ممنون. درست همون موقع بود که بابا گفت بده، یعنی الان موقعیت خوبی نیستش که این موضوع رو مطرح کنیم. والا راستم میگم، ولی من خودم نگران شدم، چون میدونین از یه طرف میترسم که پا پیش بذارم، از یه طرف دیگه میترسم که اگه مثلا به شما ببخشید چند لحظه گوشی. بله جناب سرما. حرکت کن آقا، بعد جای بسید. چرا جناب سروان، من کجا وایستادم؟ سر چهار راه هستم. جناب سروان کو تا چهار راه؟ گفتم برو. جناب سروان موضوع ضروریه، نمیتونم قطع کنم، باید ببخشید. قطع کن برو، بعد از چهار راه هر چقدر دلت میخواد صحبت کن. جناب سروان نمیتونم قطع کنم، گفتم موضوع ضروریه، شما اگه میخوای جریمه کن. الو ببخشید. الو. چی داشتم میگفتم؟ یعنی تا کجا گفتم؟ داشتین میگفتین از یه چیزی میترسین. بله بله. راستش از این میترسم که اگه یه موقع ما اقدامی نکنیم، آب چطوری بگم؟ یه موقع برای شما خواستگار بیام. البته فقط این موضوع رو گفتم که شما بدونین، همین. شما هر موقع خودتون صلاح دونستید امر کنید، من نه، یعنی ما خدمت میرسیم. ببینید آقای موسوی، من الان توی کتابخونم نمیتونم زیاد حرف بزنم. آخ شرمندم. میخواین یه وقت دیگه دوباره زنگ بزنم؟ نه خودم باهاتون تماس میگیرم، البته اگر لازم بشه. چشم. راستی یادتون رفت کتاب مقامات حریری رو بگیریم؟ عجله ای نیست، در مورد کتاب میگم. فعلا خداحافظ. خداحافظ. ببخشید جناب سروانی، تلفن به آینده و سرنوشت من بستگی داشت. پس چرا دو تا جریمه نوشتی؟ یکیش به خاطر توقف در محل ممنوع، یکی دیگه‌ش هم به خاطر توجه نکردن به اخطار پلیس.
اگر حرکت نکنی مجبورم دوباره جریمت کنم. بله بله چشم چشم. نه اون اشکالی نداره، عرض کردم اون طبیعیه، لازم نیست نگران باشین. نه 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 شما اصلا کاری نکنید. نه خواهش میکنم نگران نباشید. بفرمایید. سلام. بسیار خوب، فقط دگزامتازون روزی 4 نوبت بشه. نه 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 نگران نباشید. خواهش میکنم. خدا نگهدار. خدا حافظ. سلام خانم، بفرمایید. چرا نمیشینید؟ زیاد مزاحمتون نمیشم. میخواستم راجع به یکی از پرستارای بخش باهاتون صحبت کنم. خودش روش نشد بیاد. ظاهراً بدبیاری ما تمومی نداره. واقعا رفتار من طوریه که پرسنل بیمارستان برای اینکه با من حرف بزنن باید واسطه بتراشن. واقعا یعنی خودشون روشون نمیشه مشکلاتشون بگن؟ استثنا این یکی به رفتار شما هیچ ربطی نداره. خب حالا کدوم پرستار هست؟ خانم علیپور، میشناسنش؟ بله میشناسم. خب راجب دخترشونه، به خاطر صدمه که سالها پیش به اعصاب بینایش وارد شده میخوان که شما عملش کنی. البته توانایی پرداخت دستمزدتون رو هم نداره. اشکالی نداره، ما به خانم علیپور خیلی بدهکاریم. توانایی پرداخت هزینه بیمارستان رو هم ندارن. البته من فکر کردم که میتونیم از بیمارستان براشون وام بگیریم، اینطوری مشکلشون حل میشه. این تقاضای خود منه. بله بله نه فکر خوبیه، فکر خوبیه. بسیار خوب، من ترتیبشو میدم. فقط الان تو بیمارستان هستن؟ دخترشونو میگم. خب نه، تو یک بیمارستان دولتی بستریه. یعنی تحت نظر یه پزشک دیگه است؟ خب بله، گفتم انتقالش بدن اینجا. خب پزشک معالجش کیه؟ ببخشید خانم بردیا، نمیخوام دوباره متهم بشم به بیمار دزدی. نگران نباشین، در این مورد به بیمار دزدی متهم نمیشین، چون خود پزشک معالج این تقاضا رو کرده، دکتر تاجیک. بسیار خوب، پس بگین عکس آزمایشش هم بیارن، هر وقت آوردن اینجا منو خبر کنید. از قول منم لطف کنین به خانم علیپور بگین از بابت پول مطلقا نگران نباشن. چشم، خیلی ازتون ممنونم. میگم خودشونم حضورم بیان ازتون تشکر کنن. با اجازتون. خدا نگهدار. قبول باشه؟ فکر نکنم باشه. 3 رکعت خوندی. 4 رکعت خوندی. من حواسم جمع بود. بگم اونم اشتباه میکنی؟ مطمئنم. عجب، چرا داری جمع میکنی پس؟ یعنی واقعا نمیخوای دوباره بخونی؟ به شک که در چیزی که محل آن گذشته است نباید اعتنایی کرد، تو رساله نوشته. ولی من شک ندارم الیاس. سه رکعت خوندی. من باید مطمئن باشم که هستم. 4 رکعت خوندی.
یعنی جدن دیگه نمیخوای بخونی؟ نه. من میخوام بخونم. حتی اگه منم اشتباه بکنم لازم نیست شما خیلی نگران باشی. گناهش با حساب من نوشته میشه. شما مأمومی. ولی من میخونم. الله اکبر. بسم الله الرحمن الرحیم. ببینید آقا الیاس، شما اصلا مزاحم نیستید. اتفاقا خیلی هم به موقع پیداتون شد. راستش قبل از اومدن شما بابا سر فوت مامان حالش اصلا خوب نبود، ولی از وقتی که شما اومدید بابا حالش خیلی بهتر شده. مامانم میگفت تنهایی فقط مال خداست. موسوی. یادم نمیاد بابا، همون که میگفتی دوست برادر ریحان است دیگه. آها، حالا فهمیدم کیو میگی. میخوام ببینم چه جور آدمیه. واسه چی میپرسی؟ همینطوری. آدم خوبیه. از کجا میدونی که اینجوری میگی؟ منم همینطوری میگم. بیمزه. خبریه؟ به تو چه آخه؟ شرمنده. من تا اطلاعات نگیرم اطلاعات نمیدم. فرض کن خبریه. پس تو هم فرض کن که آدم خوبیه. خیلی لوسی محشید. خبریه؟ آره خبریه. حالا میگی یا نه؟ مبارکه. چجور آدمیه؟ من چه میدونم. صبر کن فردا زنگ میزنم به ریحانه، میگم از برادرش بپرسه. خیلی خوب. ببین فقط محشید، به ریحانه سفارش کن به برادرش بگه دف موسوی نفهمه ها. من میگم، ولی اگه برادرش با موسوی خیلی رفیق باشه فکر کنم گوش نکنه. پس ولش کن. واسه چی؟ تحقیقات که جرم نیست، اونم برای ازدواج. ازدواج؟ حالا ببینم یک کلاغ چهل کلاغ میکنی یا نه. نگران نباش، خودم تعهدشو در میارم. صبر کن تا 3-4 روز آینده پرونده آقا داماد دستته. باشه محشید جون، ببینم چی کار میکنی. منتظرم. خداحافظ. من اینجام دکتر.
عجب هوایی داره اینجا، نه؟ خیلی برام عجیبه الیاس. چی؟ تو خیلی عوض شدی از 4 سال پیش تا حالا، خیلی تغییر کردی. از چه نظر؟ یادم اون وقتا خیلی مقید بودی. به چی؟ به دستورات شرعی، احکام. یادم نواز اول وقت تو هیچ وقت ترک نمی کردی. اول نماز میخوندی بعد افطار میکردی، اما الان اول افطار میکنم بعد نماز میکنم. آره؟ 4 رکعت هم 3 رکعت میخونی؟ نه دیگه، اینو قبول ندارم. 4 رکعت خوندم دیگه، خودم مطمئن بودم دیگه. دیگه چی؟ پیشگویی میکنی که اون موقع ها نمیکردی. یادم حتی در مورد خودت نمیدونستی خوب میشه یا نه، یادته؟ دارم جدی میگم. همه ی آدم ها تغییر میکنن، مهم اینه که این تغییرات مثبت باشه، درست باشه. آدم ها حق دارن عوض بشن، اگر خوب عوض بشن. نمیدونم، من خیلی گیج شدم. فکر میکنم معنی خوب و بدم عوض شده. معنیش نه، فهم من از خوب و بد عوض شده، کاملتر شده. من گیجم، نمیفهمم. میدونی دکتر، این چیزایی که توی این رساله ها نوشتن چی؟ به درد نمیخورن؟ نه نه، منظورم اینه که واقعا فکر میکنین واسه خدا فرقی میکنه که ما 3 رکعت نماز بخونیم یا 4 رکعت؟ اگه فرقی نمیکرد اینا ازمون نمیخواست. اما اینا پوسته یه دینه، مغزش یه چیز دیگه است. هرچند قبول دارم باید اول از پوسته گذشت تا به مغزش رسید. من 4 سال پیش که شما دارین ازش حرف میزنین، روی همین پوسته وایساده بودم، درست همین جایی که الان شما وایسادی. تعجب میکنی؟ خیلی حق داری، حق داری. شاید من خیلی زوده که دارم این حرف رو به شما میزنم، هیچ آدابی یا ترتیبی مجموع، هرچی میخواهد دلت تنگت بگوی. بریم بخوابیم.